سلام ورئیس قطابیان عزیز دم هوا باش بید ما مستوار هلگل هوا ویدیو اکانی که درباره اپسود دوی دا دو ماهی که دیار ببو و سکواری آهای گود بو از دی گمی اتماوی 3 هفته دا درس کم الویره اپسود 3 The Sea Cook خارن لینر دریای البته جیم بیشتن I go to Bristol I'm چونم Bristol چد بیشت It took longer than 3 weeks until we were ready to go to sea بیشتن سه هفتیا longer than 3 هفتیا پتر بکیشم حتی هم چونم دریای دا میشه اگر بوده اینا it took dash they were ready to go to sea دی بیجی longer than 3 weeks 3 اسبوع پتر هفته یا پتر وکیش حتی چونه دریایی داد چد بیجی a ship was being prepared اف گمیه هاتا حاضر کرن هاتا آماده کرن یا برهف کرن جلایی که و باید اسکوایر جلای آقای و ادوی فتره کدا گمی حاضر کن که سکوایر البریستول بودا گمی حاضر کردن دی بیشتر دکتر کی و بود دکتر لیفسی had been called away to London دکتر لیفسی یه چوه لندن during that time I lived at the hall with old Tom Redroth بیشتر ادوی فتره دا اجل حاله با مالا سکوایری یا آقای الگل توم ردروث ایکش خلامه تویه spent hours looking at the map, imagining every small detail, dreaming about what would happen when we finally got to the island. بیشتر من دمجمیر یعنی اکو بیشتر دمجمیر رو مساعد کرده وی خریطه کادیچتش چه بیتن برای خدا ناوی نقشه کادیتش چه بیتن دی اکو بیشتر هر رون کرنه که بچیک سرهنده و که اکو هم که هینه گزیته دی چه بسره میتن دی میاف تخمینه خرد کرن هکه بود اینا و کی بود دمجمیر رو ساعد کرده خریطه دی بیشتر جیم بود نام تابت هوکین جی هر درسته. And so the week passed until one fine day a letter arrived. بیشتر اینکه اسبوع چون بما نامه کات. که نامه کی هات یعنی ویسان Old Anchor in الخانه انکارا کیون. الباجر بریستول March 1st. ایکی هیوی هاتیه. ایکی هیواسته یا هاتیه. نویسین اوه خریطه اوه نامه هاتیه نویسین لامش لای سکواری با هاتیه فریکرن بو جیمی و توم ردروث چد بیشت The ship has been bought and it's ready to go to sea من گمی ها کریو یا حاضره بچیت دریای دا What a ship She is easy to sail Weighs 200 tons and her name is Spaniel گمی ها که گله که اکو بیشن یا دست وکیه که بو ها شد نه 200 تانه ناوی چیه ناوی هسپانیولا My old friend blandly helped me to get here حواله من blandly بوم اف گمیه یا دیدی He worked so hard for me and so I must say بشین وی گله بوم شول کرو یا پیدویش از بیجم یا فره Did everyone else in Bristol as soon as they heard where we were going to find the treasure I mean بیشم خودی دا بیشم اد بیشم خلقی بریستول خرزانی هم دیکی بچین معنای دید ناگنجینه چه مسئله Finding the crew was a problem at first I could only find a few men بیشتن آری شامل بریستول دست به که چه بود دید نه دسته که گمیه بود من ندید الویره سکواری بخو گمی دید بس عامل ندیدن هندی تاتی سحکت عامل ها ندیدن پانی سکواری چی منو که واسانه تحمله ناکتن داغ وید هی کرمه وید بیجیتن وید آخفنا خو بیجیتن رابو سی که دا گوتی حالو مثلا و ویجار ویره جماعت هکتا ویجاره که صحبته که بلاف که
دو تشتين الدو ديوانا صحبات بلاون ايك الديوانا كا جنكا بو جنكا كي صحباتها كي بكا بيجي حالو مثلا اباتا خم بينا بيد محل خرزان دو بلا كيف كركانات كرك نكنا كاني شو قدي بحثي هواجي كان دو شي خانت ظلامة الظهر دو جها تاتش صحبات في تينا كنو بلاون الفيري سكوير هندي هاتي عامل نديتن يعني اكا بتاينا problem at first in Bristol آريشاوي بله قطابيان ما قلتي آريشا سكويري البريستول دست بيكي ديتنا دستكا جامية بول أبو صحبات كرنو قوتنو سيكي دا آخفتو اخبار چونه خانه که میخانه که چونه وی میخانه ناوی سپای گلاس بو که کسی که خدا نوی بو ناوی سیلور بو لونگ جونگ سیلور یه با او سیلور هاوی چهته اخبار بو هاتن کتحالو مسئله هاوی کسی که هاتی بیشت از چم زیر فلینتی چما گنجینه که زیر فلینتی و حسا سیلور جی رابو چکر هیدی و که یکم کردید بیشن کتکام مسوک حسا خمس مساندو چو نیواسی که دا خونیزی که بی کرد کرم که باریست تا چه آریشه با تا چه بکم چه خدمتات بکم خود حال و قصد ما اوانه من عامل وین و ازش ما گشت که و گشت فلان تشتی کتم مالاتا تو چد بیجی ازبوتا بینم عامل آوان دریاوان دل بریستول خراد نیاسم کاتا چد بیتن ازت خدمتات دا But then by luck I met an old sailor. He has an inn. ساکی خانه بیشتر من دریاوانه که کبندید که خانه کای. So he knew all the sailor in Bristol. اوی دریاوان بریستول خرد نیاسن. He was ill for a while. بیشتر پیچه که اف کسی نساقو. از کی بچون بیرام چو. But now he wants to work as a ship's cook to get back to sea again. میشم بلیوید ویتون و یک دریاوان شول کردن جا رکادی بیت دریای تا Long John Silver he is called ناویوی Long John Silver he has lost a leg به یکیش جزدای poor man ظلام اگه فقیره یه بلنگازه اره اولا I told him immediately that he would be our ship's cook گومو گوده تو دیوک طباقو مشهول که سرگمیامه Well, I thought I had just found a cook. بیشتیاش موه کم اودیتی کم بس بخو طباخک دید. بله بیشتم بعد in addition بله سر هنده را I had found a whole crew. بیشتم من عامل خردید. معنی کی عامل بو سکواری دیدن سیلوری و کی گمی بودید blindly. He had soon found us a group of toughest old sailor بیشتر من هنده دریاوانت گله که پیز و بخورد و زیرک بوم دیتن و بوم اینان he then got rid of the weakest two of the 6 or 7 men I had already employed عاملت ویجی اینا گوته کار تاکیش عاملینا گوته خود معوید اینا اوید عاقل ویجی نبرین سیلوری داری اخصن گوته بب گیر منوین I am very well, but I won't be happy until we are at sea. بیشتر ازی باشم ولی حتی نشینه دریای دا تندرستی همونو و ذوقم خوش نابیتن. So both you and Redroth must come tomorrow to Bristol. تو Redroth هر دو دهنه Bristol صبای. John Trelawney. P.S. very معنای تبینی بیشتر I forgot to tell you that Blandly who will send a ship to look for us if we don't come back at the end of August. بیشتر دابا بهشون بلاندی لیت شکی دیشی کرد اف گشته على اساس حساب دیفین هینی هاتیه دانان بیشتر هگر دومایی هیوا اوگستی by the end of the August دومایی هیوا اوگستی ام نظرین بلاندلی will send a ship دیگه میایی که فری کرده دیف مارا دیوی شولی جی کرد و بیشتر has found us a captain و بومه کاپتن اکشیدید اف کاپتنه چا بو little too serious کاپتنه که گله که هستیار بو but in every other way he is excellent man بیشم بله و کدی ظلامه که زیرک بو یا خورد بو یعنی شارازا بو شولادا و گاوه شولت خود درست کرن و تخمینا گله اشتاد کرد بری چه بون he is a real treasure بیشن او گنجین درست دایه مقصد اسکواری بحثی کت کرد ویره بحثی کاپتنیت کردن Captain Smollett.
Eh, Trelawney has been talking to people. I said to Redruth, Dr. Livesey will not like that. قلت مو قلت بخدي تريلوني بخاركي آخفت ودكتور ليفسي ودكتور ليفسي اتفاقا نكر بخدي الدكتور ده عجز بي هذه والله. But I was very excited to hear the news that the ship was ready, and the next day I said goodbye to my mother and the little bay where I had lived since I was born, and then Redruth and I left for Bristol in the evening. بیشتر رو جادی ما خو حاضر که من ردروثی و بشوی ما گشت آخو کرو دی برف بریستول وچین. It was early the next morning when we arrived in the sea and walked down to the docks to meet Trelawney. بیشتر گشتی نویدم چون بندری و تریلونی بینین. There were ships of all shapes. بیشتر ما گمیت جورا و جور دیتن جورا و جور شوا اتشیوه و هنده مازن و بچیک و سایز و ناشینالتی سید مولاتین جدا جدا along the keys او ویزاری هاد بشیارون اف ایست تخاندن ز و اف اوش تخاندن یا درش. Suddenly in front of a large inn هکه بوده اینا بشته when Tom Redruth and Jim went to the Bristol they found Squire in front of a large inn برانبری خانه که مازن dressed like a smart sea officer. چه بشته here you are he cried and the doctor came last night. بیشتن دکتر جدیه هاتی بشف شویدی from London. Bravo, the ship's crew is complete. We sail tomorrow. بیشتن عاملت ما تمام بون صباحی هم دیچ هین اللي بيهان دي كورت کرنه مانا كورت کرنه جوابش طبعا دستخوشی القطابی دریایت کم دریا احمد کو اوه هاند رایتینگ که اوه چکری خطا که گلک جوانه چکری. episode 3 هکه بتلویرا the ship prepared by که گمی حاضر کرد دویجی سکوار took چند وکشا longer than 3 weeks to go to sea. wait گرانیاوی چنده 200 دانه درست قطابیان اوچو آلویری. During the period Hispaniola was prepared الوی فتره که هسپانیولا دا حاضر بید. بیشتر سکوار الکیوه بود بیجی was in Bristol. دکتور الکیوه بود called away to London. جیم الکیوه بود بیجی at the hall with الگلکی بود بیل بود تبین تن الگلکی بود بیجی توم ردروث یانجی هم بیجی all توم. Looking at the map for hours کی بودم جمی را ساعت کرده خریطه جیم. The squire's problem in Bristol was آریشا سکوار البریستول چه بود بیجی finding the crew دیدنا عامله very bluntly ده چه کدومه هکه بوده اینا bluntly ده بیجی bluntly found the ship گمی دید و کاپتن سمولت اوه هر دو دید کو سکواری گود کاپتن سمولت real treasure او که real treasure ده بیجی کاپتن سمولت اف کاپتن ایچا بود بیجی serious but excellent اف بلندلیه ده شولکا جی کدنو که اومدو تشکرن گمی جدید و کاپتن جدید شولا سیه ده چکتن و سین دو مچه این فریکتن گمیه که would send a ship the گمیه که فریکت اگر if they didn't come back at the end of August یعنی تو شب جی by the end of the August دو ماه های و August نازورین اوه بلندلی دکن. People in Bristol knew where they were going خلک بریستول اوان همی آزانی کدی کی وچن جماعه دی کی وچن بو چی دی بیجی تریلونی has been talking to people چون که تریلونی بو خلکی آخفت. When Jim and Tom Riddle went to Bristol so Squire وانا Squire الکی بدید in front of a large inn یان wearing یان بیشتر تا dressed پیوا dressed چی درسته نبيجي like a smart sea officer درست قطابيان أبا مقطعي ايكي ابسودا سيه دابتشينا مقطعي دي
the spy glass in الخانه spy glass جماعتي چونش نخوره دیشتا خو خون سپیدید گشتیم پا سکوایر آقا هم دیما معزوم کرده دیشتی. After breakfast, the squire asked me to take note to Long John Silver. خارن خارو خلاص کرد. رأسا سکوایری ورقش بری که خو اینا داره. داف جیمی گوتی وی تیبینیه تولی بو که بای با لونگ جون سیلوری بای. بجال ویره اشیار بخرد بن اختیارات. بشتا after breakfast بشتی تیشتی squire asked Jim. اول میدی بیتا جیم to take چه باتن دی بشی نوت بو که باتن لونگ جون سیلوری. که داف جیمی سکوایری کنگی بو after breakfast. یعنی کیشک بوتا بید اختیارات درسته. He told me to go to the spyglass inn. بیشی گوتم هر خانه spyglass الویره بزانه خانه spyglass کفته کی را بریستول. بیشتن at the other end of the docks. درسته با؟ هکام بیشین خانه spyglass کفته رخیدی راوستیان و بارکرنا گمیان. اوا مهمه. جیم بیشتن I went gladly از کیف خوشی بچون. بو چی جیم کیف خوشی بچون جمعه؟ Because I was pleased بیشین کیفامات یعنی گله که کیف خوش بوم دما اپری که چون که من چه دیدن بزی پورت من بندر دید خلقی لیو شولکت و گمیت لیو و گمیت همی جورای لیو بوم خوش باید و از چون مصام خلق و صادیتی و اشخانه در کدیم ویره جیم که حتی خانه سپای گلاسه The inn was full of load sailors بیشن خانه یا تشی دریوان دنگ بلند بود. I was almost too frightened to go inside. اوه بسیاره جمعه. بیشتر از گلک ترسیام چما داخل خانه سپای گلاسه. از نویریم. اوه بسیاره question. اوه جواب answer. بیشتر هند دریوان دنگ بلند شد و بون اسمام جه ما با بر درگه راست یا ملی خدا درگه وکی پپیکا و رازیلا بیشتر بس همس حکیلش بنی خانه میخانه کسی که سرد کوید. I was waiting at the door. I saw a man. He came out of a side of the room. I thought he must be Long John Silver. بیشتر همه جاوه میوکد میگفت خود اول لونگ جون سیلور چون که تو رساله تریلونی دا گله جورتا کسک نیت تو دی بیشی چاجی میزانی اول لونگ جون سیلور تو رساله دا منه واسفایی کرد بگو به ظلامه که بیاکی و یه فلان و حوصا رأسن او صفت ها نپیش جاوجی میکو اف کسی واسانه رأسن هوی صفت توی دیدن زانی اول لونگ جون سیلور. His left leg was cut off بیوی جوکری بو بیاکی under his left shoulder he carried a crutch گل تک بن ملیوی بو on which he moved about easily go زیپ چوتاد. He was very tall زلامه که دریج بو strong زلامه که پیز بو an intelligent face کسی که بشوش بو یه وکری بو and he was serving the people at the table with a smile. بیشتر اوکی فخوب خلقی دینا و سرمیزا و خیرات نوانات کرو و سرچاوا و خیر و سلامت و نزاد شو و چایی که بو ببینه و زبه سر حسابا منو یه وصابو اوه جمعه منو بتنو بیستای سیلور اوه سیلور اوه جی کراش معنای گلته جیم ویره چد بجید اوه جیمی گل خود تافید. From the very first time I had read about Long John Silver in Trelawney's letter بیشتن بری وی وقتی ایمانی من درباره لونگ جون سیلوری خواند رساله تریلونی دا از وی گاوه ترسیام he had been frightened that he might be the one-legged sailor that the captain had told me about. بیشتر ترسم اوه دریوانه بیتن اوه کاپتنی بون بحث کنی چون که ویجید گوته اش ای که ترسم و ظلامه که پیاکی و ناوی نه but one look at this man بیشتر باید خودین دیادی ساعت که موی مروی was enough. I had seen the captain بیشتر من جده دیدین کاپتن یه شارکر بوی عرق و خور بوی پیسو چپالو بلاک دوگ بینا مرار جیتاد تو نشه نیزی که بی یه شارکر بو بلایند من پیو ظلامه کوره پیو بیشتر همه چه صفت جانی لینه بون چه همه وکی مروفه نبون بیشتر اف مروفه همه شارکر بون عرق و خور بون و همه تجبون. I thought I knew what a pirate was like بیشتر تجرام دا جده
بو من واضح بين كات شتا بشرانجن بله افضل ما very different افضل ما فرقش وانا انا ويكي وانا يجانا يخشكوكا ولا بياكي ويجي باكي بس يجانا ويخشكوكا وتعاملوا ويا جانا القال خالكي يعني كيف خوشة أبا أزفين أشم كما شتا very different from these clean and pleasant people بيشون أسندي تيمي أزفين أبا سيلفر أبي شتا أبي كابتني بوم بحث كري أبي رسالة ريلوني دهاتي نب خدي نشم هكا بتينا بوچي نشد because silver was clean and pleasant ظلام هكي پاقش و بجينا بي كيف خوشه I walked closer to him held out the note and said Mr. Silver sir قلت مخوني زيكي كلمة قلت باري سيلفر yes my boy and who are you بلك كركي جان تكي he answered I gave him the note and quite loudly seeming surprised قلت من دافي بشكل يعني أبي حيباتي بس عكرا من you are the new cabin boy I am very pleased to meet you تو خدمتکاری نیه گمی گلک کیف ما متو دیدیم گوی خودانی جماعت گلک جارا هنده کسی تاین ام بجین آزمان ششلو لب آزمانه که پیوه یعنی هر چی کسی برام بری بی دیکشت خو بچیک بیتن مازم بیتن هکم بجین شیر بیتن پیر بیتن دوام رو کشت خو سیلوری اف صفته گلک هکو بجین یه باشی هی که همی کسات کشت خو ویره چجام تعامل هکا جان گل جیمی آخف کن بچه دی جیمی کشت خو وین بیشتن راسن دمامن نامه داوه تبینیا تریلونیم داوه I noticed one of the man sitting on the other side of the room نسيما ظلام اگدی ساعت کمی یرخه ایک ظلام دید یرخه خانه رنشتی اخاره I recognized him at one بیش تمام دیدو من یاسی Hey I shouted Stop him it's Black Dog he's one of the pirates کافی بگیرن اوه بلاک دوگه ایکش چتانه سکه سیلوری جماعت باشه هکر بلاک دوگ ها بیته و بلاک دوگ چته بیت بلاک دوگ چته بیتن معنای سیلور چه؟ سیلوری چته سکه دی چه موضوعی بخو و هکو بیشن موقفی بخو کشیتن چه بیشت I don't care who he is از من شوله بینه و کیه Christ Silver he hasn't paid for his drinks اوی حق بخارنا نداره هاری run and catch him هاری هره بومی بگره که غاره بومی بگره ساکه هکه بوده اینا بو چی گوته هاری دیفر هره run and catch him he hasn't paid for his drink چونکه اوی حق بخارنا نداره اما near the door jumped out and ran over the in after him مزالا هاری دیفر که غاره و چوه ساکه جمع ساکه سیلوری چکن راسن چونک جیمی خلاص جیمی زانی اول چته دی سیلوری چی کرده چته چه گوته Who did you say he was? Who did you say he was? الی تا گوت کیه؟ A pirate چته؟ In my inn خانمم I can't believe it از بار ناگه بچه چته بیداد خانم ادی چه هلم چته بیداد خانم Silver who was now very excited مورگان راسن یعنی بشن یه حماس باید با مورگان گازی زالامه که کرد کل سر میزاک بلاک دو کرنش بخاره گلوی ود خار هکه بوده اینا was sitting in the spy glass in drinking with black dog دی بشه مورگان he called to a man sitting in the bar زالامه کرنش you were drinking with him دل گلوی ود خار مانه you have never seen him before برینو که ندید بو ما نه معنی بشه ندید بو دال برجیمی برزگن you didn't know his name did you تو ناویژن نزانی ما نه بشه نه راسن گوته نه الویری جیم چند بیشتن I had became worried بیشتن از شپر زبون بیراتر وی پیوی ها دلکیری برگرتی اف پیوت اپسودا ایکشی دا جیم بیشتن از شپر زبون I had became worried یعنی I became worried جیم شپر زبون خانه سپای گلاسه when he saw
black dog يعني found black dog at the spyglass الفيري شابرزاو وكي را دي شابرزاو الخانة ادميرال بين بوجي كانجي شابرزاو الخانة ادميرال بين بو when black dog pulled out يعني took out his sword نما black dog شیر خوینا در هشیار بی هر دو بتاینان اگر بتاینا جیم became worried و چی نگو نه جه تحدید نکرد هر دو درسته نه اگر جه تحدید کرد تو دیل دیف هر ایکل دیف یاوی هر بشه بیشتن ویرم چی کرد I watched the cook carefully بیشتن من پشیاری ساگرد اوی خارن لینری کدا تصرفه که بینم ساکمه بچه ده آنها چکن بلاک دوگ ویری ودید خلاص دلوی ها دو دل بو but he was too ready and too clever for me he laughed and joked with me and said that I was clever ها نگو داتا حال مسئله و اشیار من جمعن نه چی کسی مد حتب کتن معنای حشتت کتو تو دوی گله کسی هی بو مرماخو حشتت کتو و بو مرماخو آفنت خوش بیشتتن بجا اشیار بیزی سردانه چی بیشتم ساعت کره یک شارازای او وید بیشتم تو قرعه زیره که مد حتمت کردی خودی یعنی نزا نشم که مچد by that time Harry had come empty-handed and had been shouted loudly by Silver. I felt sure that Silver was honest. بیشتر هاری ها تبع گفت خودی من نگید رأسن الهاری که حوار سیلوری گفت رأسن وی تشتی مزانی خلاص مم سیلور زلامه که مخلص هاي ببرن. A little while later, he took me back to see Trelawney and we walked by the keys together. جیمی گوته پاد رابم چم؟ گوته نه جانه من لاوی من ازی تبم تولی بوچی چی؟ ازی لیال دهیم. الویره جماعت بوچی سیلور لیال چم. دما بچی کسا که ساده اگر طبیعت تو چه ماله که تو چه شکیشوی مالی خراب زانی هر بچی که مالی بینه بدانه سر بخو او همی صحبت ها بکرد دو بتا صحبت مالی خراب کرد الویره جیم بچی که حکر را بچی بیشت حوالت خو بیشت حال و مسئله سیلوری اوانه و سیلور صحبت نوکر بوانا او دزانون سیلور چته بس الویره سیلور ها چی بود؟ ساکی He was very interesting and told me all about the different ships and we passed their rig, their weight and nationalities وحتى دمائي الفيري چه بيجدن Long Tom Silver exactly told the squire and the doctor the whole story بيجدن تيروكا بلاغ دوكي الخاني دا همي بگو گوتي حمالو حالو مسئله و ظلمه کاد بود خانه و چته بو من ازانی چته رحسن جيمي دين گوتي خودمه و ظلمه دیدی چته مظالم اجی فرای کرد دیفرا خود هندی هم هاتی نمانه کرد سگه شیطانیتوی رابو ویچی روگ بود جماعتی گود چون که اگه جیمی رابو با چی روگ بوانا گود با داوی سیلوری کنه چده بس سیلوری چی روگ گود حالو مسئله و مظالم اجی فرای کرد دیفرا جماعتی جی باور که الویری همیا سپاسی هایی کرو گود بخیرادی سر جوا As long Jones lived, the two gentlemen thanked him for his trouble. Everyone on board by 4 afternoon. راسن سکواری که حوار بود وی نیوروی ساعت 4 همی سر جمعی بن. What a wonderful man, said the squire and turned to me. راسن سکواری گفت چه ظالمه که باشه. Now come with us Hawkins we will see the ship تو هوکینز وارد دا یمینی شاته بدهیم اوجی مقطع دویه یه سپای گلاس دا بچینه کرد کرنه add the spyglass in هکه بتایینا after breakfast squire asked squire دا خوازش که کردی بشی جیم to take chip button notes بوکه button silver Spyglass was the name of جماعت هکه بودینا Spyglass ناوی چیه ناوی دو تشتاه تو چه بجی tallest hill in Treasure Island بلندترین گزیرتا گنجینه و سیلورس این خانه سیلور یا بشته an in Bristol هر درسته James was frightened to go inside the Spyglass inn بوچی جیم ترسه بشته داخلی خانه Spyglass بجی the inn was full of low sailors
Jim saw black dog for the second time. بجارة دوی black dog ديك الكيفة دي بيجي spy glass in و البريستول عفوا كيشك بتابع درسها بيشتا spy glass in يا البريستول بحكي بتينا first time جارة يك الكيفة دي admiral بين بو in. Harry ran after black dog. بوچی هاری دیف black dog راچو he hasn't paid for his drinks. Drinking with black dog in spy glass. spy glass in. القلب black dog يفات خار الخانة spy glass. أو كيش كذبو؟ مورغان بو. بريده هي. ساكن قطابيان. Jim became worried. Jim شبرزه بو. اگر بتاين الادميرال بين بو in دي بيجي when he saw black dog pulled out his sword. وهكا بتاين الخانة spy glass in دي بيجي when he saw black dog. الفيري هشيار به مسي بسياري تنجلك مهمة. Jim read about Long John Silver in Trelawney's letter. هكو جيمي درباره Long John Silver رسالة تريلوني دا خاندي. He thought we هزر كر سيلفر كيا one leak that Captain talk about. Jim felt sure. جيمي بشراز بو وازن كو سيلفر نظلمه بيهي كيا. بوچي Silver was clean, pleasant, friend, honest. وهكا بتاينا جيم felt Silver was honest man. با جيم بشراز بو هما سيلفر ظلامه كي باشه when he shouted at Harry. دمال هاري كي يحوار. البيلي يستحكي بو. منال ادميرال بين بو جيمي تيروك بو مستر دانس دايقا خوغود. دما تشوينا مال آغاي مستر دانس را بو تيروك بو واغود. بجاي كالفيرو بتاينا told the story of black dog. تيروكا black dogي بس اف تيروكا الكيفا بو السباي جلاس اينه بو. تيروكا black dog السباي جلاس اينه كي بو سكواري ودكتوري جود سيلفر. با تيروكا بيلي بونزي وانش يا خريطه جيمي بو كي گوت اول ایک دقیقایی بو یه مستر دانس بو. سه با تيروكا بلاك دوكي بيوي و بيلي بونزي و جماعت خري كي بو سكواري و دكتوري گوت مستر دانسي. بس اول كي بو اول ادميرال بين بو این بو هشیار بي. درست قطابيان اول مقطع دويجي بدمايات. مقطع سيا جماعة كابتن سموليت يعني هندا جرام بيجنا كابتن اوف اسبانيولا very چد بيش. As we climbed aboard the Hispaniola we were met by the new ship's mate Mr. Arrow. بيشن ام سرگم يكاتين ظلام كاتا برانبري من ناوي مستر ارو بو كو دست راست يگم يا اسبانيولا بي كابتن سموليتي صفتي تيب زونه. Brown old sailor دریاوانه که اسمر with earring in his ears گوهر کت گوهی داون. He and the squire were very friendly. او squire گلک حوالت ایگون. I saw notes that things were not the same between the squire and captain. بیشن برای مساکری وارد دو کسا ویک ناگرن. یعنی پیک ناکن. عقلیت او هر رو که فرقه. کیو کی بون؟ سكوير وكابتن بون. كابتن كيا كابتن سموليت. كابتن سموليت يعني بيت حاج سكويري نات طبيعة چونكو سموليت كانت ساكن مجد بود شولي خدايه يحازم بو يعني بتش همي درست چي بون آغاجي نخم بو نخيار باي خواهش ساكنه ويري چلتين هاف ريزا گلك مهمة. Captain Smollett seemed angry about everything on board and wasted no time in coming to the cabin until the square. Captain Smollett وصا عاجز بو هاتا کابینه بیشتن جماعت گوی خوب دانم سیتش داده و بیشم. ایک I don't like the voyage. از حجگمی ناکم. I don't like the men. از حج ظلام ناکم مقصداوی کرو عاملن. I don't like my officer. از حج ظلامی افسری خوشی ناکم مقصداوی چیه؟ مستر آروه. That short and sweet. کرد و کرماتش. حیف هر سی تشتا ناکم و هر سی کسا تشتا ناکم. هندک و فیلم کارتونیست فکوی دید بو کسا که ده بو ده همی صحبته که کن بس او دا بیشت نابدالای منه ناوی رکوب
ها مثلا کاپتن سمولت تیجی وصانه اگر تشتاق نبدلی بار حسن دابی خودی نابد الله منه از قبیل ناکن ای ویری سکنه چما اوه اعصابت بود چه بینو یه هاتی و همه شول نوکی بینه و نا چه بینو کاپتنه گمیه و الویری هنده جراتو دی چی صحبته که بوی که بيجي فلان تش بزلمني ناود طافره كل عرضه كده بس هنده مرو فيديوتين بين فرحن ملبحنن اوی عصابی دو بشه کاره تا چد ویتن اگر چنه چنینن سکوایر گله که بین طنگه آقا او هر طافره كل عرضه كده و دکتور گله که بین فرح دما سمولت هاتی گوتی ما هر سی تشتنه بین سکواری چه جوابی دا Perhaps sir you don't like the ship گوتی اره تو حجگمی ناکی کاپتنی گوتی هذا بمتى نيرة توي بيجيب دوشة شبه عسي جامية كده هذا متى من عامل نافد من مصر أرو نافد ومن جاش نافد من بحسي سفينة كده that I can't say قلت مو أنا قلت يا I haven't seen her try شم كويش تام تاقينها كده حتى أزفي أخفني بيجم reply the doctor she seems a good ship and I can't say anymore بيشن جامية كباشة هست نشم زدت تشبش من بحث من صحبات الجامية نفكينه دكتوري چه قلتي That isn't all painful. I'd like explanation. قلت كابتن كتوضيح كبدم. باش درسته؟ تا هر سی تشنبین. بس هر تشتاكي في تو اجاريب وما بيجي حتى جهينا نتيجة كي. قلت ايه. چت بيجي كابتن سمولت. I took this job under we called sale order. بيش من افشو لبرجر جير فرمانت نهيني. معناه I agreed as راضي بوم to sell the ship جامية باجم without knowing where we were going قواس نظام أمدي كيفتش وانا قلت يام بس وقلت يام جامية باجو ما بفيجي بس نظام مرا ما في جاشتي تشان but بله I found from my own crew that all the crew knew more than I do عامش من بترزانن I heard from my own crew مش عاملت خزاني we are going to find treasure عاملت بيش نمید چی نگشت آزیرا و از کابتون من نزانم معنای پا چه عامل آزانیه دیال و هینت بیشن گشت نهینیه با هف گشت نهینید که را نهینیه و عامل خرزان نمیشی نگشت آزیرا treasure is danger بیشتن یعنی گشت زیرا و گنجینا گلکم مطرسیه I don't like the treasure voyage از حج گشتید گنجینه ناکم especially when they are sacred طایبت هکو نهینی وبن اف عامل اخرده مکوشن خالو هم دیش کیست بابه خودشون چه عامل زانن و از کابتن منازان با کی آخفتیه دکتور چت بجید I understand what you are saying I must say it's true enough گوته کابتن آخفنا تا راسته درست بیش باش you say you don't like the crew باشه تا گفت او گشت شو تا گفت از هش عامل آجینا کم با عاملات چه مسئله I don't like them because I wasn't able to choose them myself بیشم من نه هل بجارتینه از وازالام آخران آنیاسم باش گفتی and you don't like باشه مستر آروی خولی بسر چل تگیری با تو باش حشوین آکی I don't sir بیشن از حجینا کمش برکو از بنی He is good sailor. دریاوانه که زیرکه من چه مشکل سرندین بعد he is too friendly with the crew to be a good officer. بیشتر باز گله که گل عامله. ات همه علاقات جیانه دا که ما مستوى قطابی درسته ام حوالت قطابی اینه ام گل که اینه کنی ام گل چینه جا بس همی گاوید حدود هبن. و که علاقات دیک و بابا گل عیالی همی گاوید حدود هبن. الویره اول چت بیجتن مصر ارو مسئول جمعیه یعنی نا معقوله بر عقلت رابی بچه گل عامله وخوی صبای شگی بشت عامله عامله که هر گوادی تو یک کلمه وخوری شدشین که گوی خوب نمیتونه بیشتر افتشته خلط یا خوب که بلان خلط یا خوب نهینی وکر نفشتن که عامله Well captain doctor said then tell us what you باشه captain تا چشت خو خرگوتن تا اگر جی خرگوتن تا چت وید جالویر اکیاب تاینا دما کاپتنی عیزس when Captain Smollett seemed angry about everything on board and Dr. Livesey told him what you want he said اوی دوتش گوتم کجی دوم دوتش تاکم ایک first the gunpowder and weapons should be
put under the cabin near the stern of the ship. بيشن باريتو دماجه هر شكل سلاحي بگیری دا وید نکوی سترانی بون او اصلی کارد کن همیتش نزیکیم بید چه تشتاکی سلاحي بب not where they are now بيشن نلوی جه برینو کن. Second, 2, the crew you have brought with you should sleep at the back near the cabin as well, and there has been too much talked already. بيش نوع عملتال قال خوينا في نزيكي ما بين فيني دي خردش انا دو مايكو جامي بيت ويزاري بوتابل بيشتا مقصداوي او عملت ويل قال خو ايناين كينا سي عاملن هر سي خلام سكوارينا مقصداوي هر سي كنا قد بلاو هر سي مين ما باريا بو هي دي خردشن توم ريدروثا جويسا هانتر. Far too much agree the doctor. دكتور راضي بو قد يتاچد في درسته. It said that you have ساكي كابتن سمولت قلت باشه بعد شاكي دي باید بيجم هين بيجنم با چه عامل آزانی بعد کار بوفیت شی باید بيجم مانه خریطه قلت آفوه هوا خریطه نیشا کسی نداره قلت اما نیشا کسی نداره قلت باش. It is said that you have a map of an island. دکتور تا خریطه های مانه قلت بله. There are cross on it to show where the treasure is. بيجم پانه هندک خاطل سر گنجینا دیار کری کال کیوه. He gave the exact latitude and longitude. بیشت او هلا دریجی پانی ایال سر. گوتی پا دی الله. پا اینت بجنمن چه عامل آزانی. پا چه عامل زانن هلا دریجی پانی ایال سر و خاچل سر و کبزانی زیر الکیوه. اولی جم بجنه پیراب خوب شک. کردیه داره اصلا هکه تو چه دیوان هکه تو آخفتی صحبت کیوه که او که تو نزانی کش کسی بحثی وی چشتی کریه باغ و بک صحبت خود هند ایک آخفت ابزان اوی کسی ها گوتی چونکو گلک مرویتن شکاش خود بند الویر راسن سکواری چه گفت I never told anyone that گفت خود خود نگوتی ایکی معنی سکواری خود کشف کرد که سکواری آخفتی کابتینی گوتی ذاکرونه گفت عامل زانن از بنی الویر دکتور گلک کسی که حکیمه ویا شرنا براواندانه چی گوتی پیلن یا چوی چو That must have been you and Hawkins. سکواری گوتی نه دکتور آن هوکینزی آخفتی از ناخفتی من. It doesn't matter who it was. گوتی پیلن. خلاص چو. راسن الویری کابتن شکی دید بیشتی I don't know who has this map. انظام کش و هر دو که هیه. It must be kept secret even from me and مستر عرو. ویش منو مستر عرو هر دو که وشارتی بید. ناچی بیب چرانگاهی نشام ابدا. I see, said the doctor. دکتوری ویلی چی گوته کابتنی. You want us to keep this matter secret, to make a garrison of the stern part of the ship, with my friend's own people, and provide with all arms and powder on board. You fear a mutiny. سالکی ویزاری اف پیواد بو. You fear a mutiny. توش یاخیبون ترسی. توش نگهداری ترسی. ویلی دکتوری چی گوته؟ گوته از واسابیم تدویت افتشتا بیتا نهینیک ناف برامده که تو تدویتن سربازگه اکل پشتاگه میه چه کن کش کس و کار و حوالت مبن بخو و همی چک جیف مبیتن گوته معنای توش نگهداری ترسی تو بیجه اف عامله انقلاب سر مبکن به مبکشن اف آخفنه ویزاری هاد بو که گوتیه که اف آخفنه دکتوری یا گوتیه سمولت یا گوتیه کابتنی چه گوته؟ I didn't say that. من افتشتا نگوتیه. I believe مصر عرو is honest man. کتو بیجم که بیجمتا مصر عرو دخو که تا حوال عامله که ده انقلاب سر مکرد. نه مصر عرو ظلامه که باشه. Some of others. بس اندک ظلامه دیش باشن. بس it's my job. بله شولیم اوه وک کابتنه گمیه. Keep everyone in safe. همی مروف پاراستی بند. مادم از کابتنم. All I am asking you to do is to take every care or let me leave. بیشتن یا مش باید بیتن هشیار بنهین یا جی باید بیتن از رام گمی هیلمو چم. The doctor and the squire agreed to captain's suggestion. سر پیشنیارت کابتنی راضی بون کی دکتور و سکوار پیشنیارت وی چه بون افر دو کلوری پیشنیارت وی ایل ملوری گوتین او پیشنیارن افر دو پیشنیارن Trelawney, the doctor said, "Ave bizarino." Rasan Captain Chu. دکتوری گفت تریلونی I am surprised از گلک حیبتی مایم
تو چی شولید باش ناکی بله you have managed to get two honest men on the board تا دو ظلامت باشید اینا نسرگمیه مقصد دکتوری کیشکو کیشکن that man معنای سمولت کاپتن سمولت و سیلور استقطابیان اوه اپسودا سیب دو ماهی کات انشاءالله بیتا مفاور یکو بیشن مفایقی بوده که تو اپسودی همیه بزانی دیوگاهی بیتا کرد کرنیشی بیشم Very. Captain Smollett, Jan Butaminten, captain of Hispaniola, when they climbed the board, دماغچینا سرگمی سود بجید سو مصرار. مصرار رو جمع گوته تا صفاتی تیبزانه. Things were not same between Kiki Pekinatker, Captain Squire. Captain Smollett seemed angry about everything on board. Captain Smollett درباره همی تشتای سرگمی عجز بو. He didn't like مصرارو. He is too friendly with crew. He didn't like the voyage. It was secretly planned. He didn't like the crew. He didn't choose them by himself. بشتر دمار ویره کاپتن درباره همیش تا عیز دکتوری چه جا بایدا explanation سکواری چه جا بایدا he didn't like the ship بوتیاری تو حج گمیه ناکه ویره کاپتن سمولت اگه بوده هات نبیجی سمولت took the job افشولی برگردی under we called sailed order جیر فرمانید نهینی he didn't say he didn't like the ship نگوتی از حج گمیه ناکن بوچی he hadn't seen her trot هشتانه ها جوتیه hear from his own crew عاملت خوزانی they were going to find treasure Smollett wanted two things from doctor دکتوری بیان گوتی the gunpowder and weapon should be kept under the stern of the cabin ودو the crew squire brought with him sleep bag near the cabin هاو هر سیکا کینه توم رید روتا جویسه هانتر Dr. Squire agreed to سرچه راضی بون captain's suggestion Doctor said you fear a mutiny افاقفنا گوتا که گوتا سمولتی سمولت گوتی وید خریطه یا وشارتی وید حتاش که شویب خو و مصر اروی Doctor said تو honest man دما گوتی تا دو ظلامت باش گوتی اسکواری تا امید اینو سروی گمیه مقصد اوی کیو کینه سمولت و سکویر انشاءالله این همید سرکفتی بین و جاواری ویدیویت نیبن یونیت آچار دو هوا بزیترین دم هیتا شلو بکر